سلام مجدد. دارید دوستان صدا و تصویر رو؟ مشکلی ندارید؟ خب بریم سراغ ادامه کاستم نوتیفایرمون. ما نوتیفایر رو عمدن این جلسه توضیح در موردش داریم میدیم چون ابزار پرکاربردی هست و امکانات خیلی خوبی بهمون میده. از قبیل اینکه ما حالت عادی زمانی که میخوایم نوتیفایرها رو چیزای خاصی بهمون نشون بده، به عنوان مثال نوتیفایری که بتونه چک باکس سلکت حالت رو بهمون نشون بده، یا نوتیفایری که رادیو باتن رو بهمون نشون بده، یا نوتیفایری که مثلا یه ایمیج رو بهمون نشون بده. اینطور چیزا رو اگر بخوایم حالت طبیعی کار بکنیم، یه مقداری دنگ و فنگ به قولی برای کار کردن روی اینها داریم. من یه عکس به برنامه اضافه بکنم که فقط یه عکس کوچیک بذاریم که بتونیم کار بکنیم با عکس ها هم و بریم سراغ ادامه نوتیفایر هام. اینها هیچی، رفتیم تا دکمه 5 یعنی آخرین دکمه‌ای که فعلا اینجا اضافه کردیم. یه نوتیفایر دیگه داریم، نوتیفایر اینهایی که دوستان دیگه من 2 تا 3 تاشو نمیگم، مثلا هم کاستم داره هم معمولی. تفاوتش رو دیگه باید روی این 2 تا 3 تایی که مثال زدم بدونید دیگه. یکی مثلا جنس فونتش تغییر میکنه، یکی نوع دکمه هایی که میذاریم مثلا تفاوت داره، رنگ بندی ها و آیکون. دیگه من چند بخش رو اعلام نمی کنم دیگه، یک مدلش رو میگم. یه دونه به قولی نوتیفیکیشن داریم به نام کاستم مسیج دیالوگ. این نوتیفیکیشن ها میان یه متنی رو از کاربر ازمون میگیرن. مثلا ما میزنیم بالفرض مثلا نام خود را وارد نمایید، نام خود را وارد نمایید مثلا، و تایتلش رو میذاریم مثلا حالا هر چی دیگه. اینا رو من تکرار نمی کنم، متناش رو نمی نویسم چون زیاد وقتمون گرفته میشه، دیگه نمی نویسم اینا رو. آیکونش هم هیچی فعلا نداشته باشه، فول اسکرینش هم فعلا فالس باشه. ببینیم چی بهمون میده. این فقط آلرت خالی بهمون میده. عذر میخوام، پس اون کاستم تکست دیالوگه. این فقط آلرت خالی بهمون میده با یه دکمه مثلا اوکی، مثل همون توست تقریبا. یه دونه دیگه داریم کاستم تکست دیالوگه، فکر میکنم اون چیزی که عرض کردم خدمتتون. اینقدر زیاده که مشاره این یکیه. شو تکست دیالوگ فکر میکنم اگر باشه همین موضوعیه که من عرض کردم. یک دیالوگی برامون نمایش میده که شما میتونید یه متنی رو داخلش بنویسید. مثلا اینجا یک متنی، اسمی، یه چیزی رو شروع کنید به نوشتن، مثلا احمد، و بعد این رو که اوکی بزنید، باز یک ایونتی داریم توی همین نوتیفایر به نام افتر تکست اینپوت. طبیعتا اینجا میتونید متنی که کاربرتون نوشته رو مثلا یه جا استفاده کنید. حالا ما مثل قبل فقط میایم ستش میکنیم روی لیبلمون، مثلا این شکلی میذاریم هر متنی که اینجا نوشت، مثلا اگر نوشت فرض بفرمایید رحیمی و اوکی کرد، متنمون بیاد تو این لیبلمون باشه. این هم یه مدل از کاستم دیالوگمون هست یا نوتیفیکیشن همون هست. یه مدل دیگه از نوتیفیکیشن داریم مربوط به نمایش یه عکس هست. شما میخواد یه نوتیفیکیشن، یه عکس رو به صورت نوتیفیکیشن نمایش بدید. میاد توی نوتیفایرمون
یه گزینه داریم به نام ایمیج دیالوگ. توی ایمیج دیالوگ چی به همون میده؟ طبیعتاً آیدی رو داریم مشابه قبل که باید عدد داخلش بذارید که کاربردش رو گفتم قبلا، میدونید چجوری از این آیدی هم میشه استفاده کرد. یک ایمیج داره و یه باتن تکست. باتن تکستمون مثلا میذاریم اوکی و یه ایمیج داره. این ایمیج رو چجوری ما بدیم؟ میایم توی بخش اسستمون اسم این عکسی که آپلود کردیم رو کپی میکنیم، آیکون مثلا .png، اینم عکسمونه و میایم اینجا داخل این تکستمون همون متن رو مینویسیم. از این به بعد روی این که کلیک بکنیم میبینید این عکسمون به صورت یه مسیج میاد. حالا توی این عکس شما مثلا ابوتتون رو میتونید بذارید و امثاله. اینم یه مدل دیگه. توی کاستم دیالوگامون یه چیزی که خیلی توی دیالوگا و نوتیفیکیشنامون فوق‌العاده ممکنه زیاد براتون استفاده بشه، گزینه‌های سلکت ها هست. یعنی شما میتونید لیستی از چک باکس ها رو روی این دیالوگ بیارید انتخاب بکنه، یا لیستی از رادیو باتن ها رو بیارید، یا لیستی از لیست پیکر ها رو بیارید. حالا من یه دونه‌شو مثال میزنم دیگه، بقیه‌شون شکل همن، فرقی نمیکنه. و گزینه بعدی پسورد و پروگرس دیالوگ هست. پسورد که دقیقاً مثل همون تکست دیالوگمونه، هیچ فرقی با اون تکست دیالوگ نداره، با این تفاوت که شما امکان تایپ کردن پسورد رو دارید. یعنی زمانی که ما تکست رو میزدیم اینجا متن برامون مینوشت، این سری برامون مثل ستاره مینویسه دیگه، مثل پسورد میزنه. فرقش با تکست دیالوگ در واقع در همینه. میایم سراغ گزینه مثلا رادیو لیست. از همشون سخت‌تر هست، من این رو تعامداً بازم آوردم. گزینه شو رادیو لیست دیالوگ چی داریم توش؟ مجددا یه آیدی داریم، آیدیمون رو میذاریم هر چیزی که دلمون خواست. یه تایتل داریم، مثلا میخوایم برای انتخاب زبان این رو استفاده کنیم، مثلا میایم تایتلش رو میزنیم مثلا زبان مورد نظر را، یا تعیین زبان. این شد تایتلمون. یه آپشن داره آپشنش رو میگم چجوریه. یه چوز باتن تکست داره، این میشه تایید مثلا. یه کنسلیبل داریم که مشابه همیناست، هیچ فرقی نمیکنه. یه باتن دوم داره میذاریم مثلا لغو. یک سلکشن داره، میگم بهتون چیه. یه آیکون داریم که مشخصه چیه. فول اسکرینمون هم که مشخصه چیه. اینا رو دیگه توضیح دادیم، در موردش صحبت نمی‌کنیم. آپشن چیه؟ رادیو باتن که میدونید چیه. این گزینه هایی هست که 10 تا گزینه هست، شما یه دونه از این گزینه ها رو بیشتر نمیتونید انتخاب بکنید. این میشه رادیو باتن. مثل همین لیستا کنارش یه دایره داره که میتونید سلکت کنید یکیش رو. توی بخش آپشن ما باید لیست بذاریم. اینجا اومدیم یه لیست درست کردیم، بذارید از همین لیستمون استفاده، یا بذارید یه لیست بسازیم دیگه، باز تا بریم اونو پیدا کنیم یه ساعت طول میکشه. اینا رو پاک کنیم. یک وریبل، یه لیست، اسمشو میذاریم مثلا لنگ، برای لنگویج اسمشو میذاریم مثلا لنگ و میگیم create یا make a list. اینم مثلا 4 تا گزینه داشته باشه یا 5 تا گزینه داشته باشه. متنای داخلش چی باشه؟ یکی رو مثلا میذاریم فارسی، یکی رو میذاریم مثلا انگلیسی، یکی حالا دیگه زبانش رو دیگه من اینجا حوصله نداشتم دیگه هر کدوم رو به زبان خودش بنویسم، شما بر اساس همون در نظر بگیرید. فرانسوی و یکی بعدی هم مثلا چینی. این هم 4 تا 5 تا زبانی که میخوایم.
حالا میایم اینو گت میکنیم، میگیم آپشنت این لیسته باشه و روی این میزنیم. نگاه کنید ما البته فول اسکرین گذاشتیم اگه فول اسکرینش رو من فالس بذارم مثل بقیه مسیجا دیده میشه دیگه، خیلی فرقی نمیکنه. این فول اسکرین فالسش این شکلیه. شما یه دونه از این گزینه ها رو حق انتخاب دارید، هر کدومش رو که خواستید، و بعد از اون تایید میزنید. چجوری بفهمیم کدوم گزینه انتخاب شده؟ باز توی نوتیفایرمون یه ایونتی طبیعتاً برای این موضوع هم باید داشته باشیم. ببینید چک باکس سلکشن، لیست سلکشن و این هم رادیو سلکشن. اینجا یه لیست ایندکس داریم، یه آیدی چون یه دونه هست فعلا بهش کار نداریم. لیست سلکشنمون میاد بر اساس این شو اندیس توی لیستامون از یک فکر میکنم میشموره. ما اگر مجددا بیایم بگیم لیست این لیبلمون دات تکست مساوی همین لیست سلکشن باشه، مساوی همین باشه، متوجه میشیم که دقیقا از یک شروع میکنه یا از صفر. از یک شروع میکنه طبیعتا تا اینم چینی که میشه 5. پس این شکلی طبعا تونستیم رادیو لیست سلکشن رو بذاریم. اگر توی همین من بیام چک باکسش رو هم بهتون نشون بدم، دقیقا به همین نحوه دیگه، خیلی فرقی با هم دیگه نمی کنن. اینم آیدیش، اینم مجددا تایتلش، اینم آپشنش، اینم باتن تکستش، کنسل باتن تکستش این باشه، کنسل لیبلش این باشه، آیکونش هم خالی باشه، فول اسکرین هم نباشه. این هم طبیعتا باید باشه چک باکس سلکشن. اینو اگر بزنیم به صورت چک باکس میاد، میتونه چند تا گزینه رو برامون انتخاب بکنه و تایید بزنه. روی چک باکس هم طبعا به صورت لیست گزینه ها رو به همون خواهد داد و بی دردسر میتونیم اندیس ها رو داشته باشیم، یعنی 2 تا 3 تا سلکشن هم که انجام بده پشت سر هم به همون اینها رو نشون میده و بی دردسر میتونیم ازشون استفاده کنیم. این هم پس شد در واقع سلکشن به این روش. برنامه خودش که برامون نمیاد زبانو بزنه قربون شکلت. برنامه نه تشخیص میده شما اینجا چی نوشتی، نه تشخیص میده برات زبانو بیاد ترجمه بکنه. این الان تشخیص داد چی زبانی رو ما زدیم دیگه، مگه اینجا نزدیم سلکشن با لیست ایندکس بهمون گفت چی رو انتخاب کردیم. وقتی که بفهمیم گزینه ایندکس سوم رو انتخاب کردیم یعنی عربی انتخاب شده دیگه. حالا میایم عربی رو میزنیم. چی شو متوجه نشدی؟ ما الان اینجا اومدیم همین کارو من توی رادیو سلکشن هم ما اومدیم اینجا عربی رو زدیم مثلا یا انگلیسی رو زدیم، گذاشت 0 تا 5. بعدش میایم میگیم گزینه 0 کدومه و الی آخر. این هم گزینه چک باکس و رادیو باتن و لیستمون. یک حالت دیگه هم داریم، این هم روی این گزینمون که البته این رو خیلی من الان نمیتونم هنوز کار بکنم، چون یعنی نمیتونیم کار بکنیم چون کدای پیشرفته تری نیاز داره. ولی گزینه نوتیفیکیشن نوتیفایر پروگرس بار هست. برای چی میگم نمیتونیم؟ به خاطر اینکه پروگرس بار ما یه گزینه داریم لینیر پروگرس بار، میتونیم تنظیم بکنیم براش که بعد از اینکه این به قولی این در واقع گزینه رو به ما نشون داد، این رو مثلا به ما نشون داد، به جایی که اینجا بیاد یه متنی بره یه نوار پروگرسی بیاد پرشه. خب ما اگر پروگرس بار رو اینجا نشون بدیم، چون مکس ولیومون مثلا هست 100، اینجا پروگرس بارمون روی 1، با دکمه دیگه ای طبیعتا اینجا نمیتونیم تنظیم بکنیم پروگرس بار بره جلو، برای همین برنامه‌مون اینجا بلاک میشه. ولی زمانی که کد دارید
شما مثلا دارید یه کار دانلود رو انجام میدید یا دارید سیو دیتا رو که کار میکنیم روی دیتابیس هامون انجام میدید. خب مشابه همین پروگرسی که اینجا اومدیم، لینیر پروگرس باری که اینجا توضیح دادیم، میتونید به جایی که اینجا بیاد پروگرس بار توی این نمایش داده بشه. با این کار میکنیم در آینده، ولیکن دستور دادن و اضافه کردن درصد پروگرسمون توی بک‌گراند برنامه باید اتفاق بیفته. یعنی وقتی که لینیر پروگرس رو نمایش میدیم، یک گزینه هم داریم به نام آپدیت پروگرس. توی کد هامون میایم هی میگیم ولیو یا مقدار این پروگرس بارمون رو زیاد بکن، هی بیشترش بکن تا برسه به 100. و طبیعتا طی این پروسه‌ای که ما این کار رو انجام دادیم، به تبع کارمون توی بک‌گراند، ذخیره سازیمون، لود دیتامون و بقیه کارا توی بک‌گراند انجام شده و طی این مدت زمان به جایی که کاربرمون یه صفحه اینجوری ببینه، طبیعتا یه انیمیت این شکلی دیده و خب حوصله‌اش سر نرفته و میدونه برنامه در حال کار هست و طبیعتا منتظر میمونه. اینم از گزینه‌های پرکاربرد نوتیفیکیشنمون یا نوتیفایرمون. دیگه چند تا گزینه دیگه داره، دیگه باش کار بکنید. اینا رو ما گفتیم تک تک اینا رو نمیایم طبیعتا توضیح بدیم، ولی عمده های گزینه‌های پرکاربردش رو من توضیح دادم توی همین موضوع. توی ابزارهای دیگه که ما اینجا داریم، رادیو باتنمون که مشخص هست چیه، گزینه‌های انتخابی الان نمونهش رو آوردیم، کاملا مشخصه چیه و چه جوری کار میکنه. گزینه بعدیمون ریتینگ بار هست. ریتینگ بار هم همین جوری که میبینید مشخص هست چیه، برای امتیازدهی هست یا برای انتخاب درصد کارکرد. دو تا گزینه مهم داره: تعداد ستاره هایی که قراره بهمون نمایش بده و تعداد پله حرکتی که قراره پیش بره. مثلا ما الان نیم پله میریم جلو و 5 تا گزینه داریم. میتونیم مثلا 10 تا گزینه داشته باشیم، 1/10 بریم جلو، یا حتی 5 تا گزینه داشته باشیم، یک دونه بریم جلو. اینجوری دیگه 2 ستاره نصفه نداریم. اینهاش دیگه دست خودتونه. یه جوری شبیه همین پروگرس بار شاید براتون بتونه عمل بکنه و اینها هم توی طبیعتا بخش بلاک قابلیت مقداردهی برامون داره. یعنی میتونیم عرض به حضورتون میزان پیشرفت رو با ریتینگ زیاد و کم بکنیم. هم میتونیم بگیریم، هم میتونیم بدیم و ست بکنیم در واقع. و همچنین ایونت آن چنج هم داره، یعنی زمانی که کاربر یک مقداری رو ست کرد دیگه نخواد دکمه تایید رو بزنه، همین که ست کرد بیاد براش دستورات رو طبعا اجرا بکنه. این هم میشه مربوط به ریتینگ بارمون. دیگه چه گزینه‌ای برامون به درد میخوره؟ اسلایدر بار رو داریم. اسلایدر بار هم مشخص هست کارکردش برای تنظیم کردن یک مقداری توی برنامه استفاده میشه که یکی از پرکاربردترین چیزهایی که معمولا پروگرس بار رو ما استفاده میکنیم برای مثلا تنظیم ولوم یک فرض بفرمایید صدا یا امثال هم هست، یا روی بعضی از مواقع هم هست که ما میایم به کاربرمون میگیم که رنگ رو با توجه به این تغییر اسلایدر بیاد به قولی تعیین بکنه. یعنی اینها رو میذاریم رد، گرین، بلو یا RGB و با تغییر دادن این بیاد مثلا یه رنگی رو برای پس زمینه در نظر بگیره. ریتینگ بار رو کدوم قسمتش رو مجدد بگم؟ برای انتخابش یا برای ستاره هاش؟ بذار من یک دونه نمونه دیگه با کار بکنیم باش. بذار ریتینگ بار رو اصلا بریم یک نمونه کار بکنیم. مثلا ما یک فرض بکنید اینهای اضافات رو من پاک بکنم.
کاش پاکم نمی کردیم که ما بتونیم این سورس ها رو بدیم به دوستان. نگاه کنید پاک شد. خب ما میخوایم این رو داشته باشیم، اینم پاک کنیم. اصلا میخوایم یه امتیازی برای این ثبت بشه. اول اینکه گفتیم تعداد ستاره ها برامون قابل تنظیمن، 5 تا 6 تا 10 تا هر تعداد. من الان 6 تاش کردم و میزان پله جلو رفتن رو تنظیم بکنیم. حالا میخوایم هر زمان کاربرمون اومد این رو زد، مثلا بهش بگیم امتیاز ثبت شده شما بر اساس تعداد ستاره‌اش هم بگیم 3 تا ستاره ثبت کردیم. یه چیز این شکلی میخوایم داشته باشیم. میایم توی در واقع بخش بلاکمون روی ریتینگ بار گزینه آنچنج داره، یعنی زمانی که طبعا روی اینا کلیک شد و تغییر کرد یه کاری رو انجام بده. پس ما میایم میگیم همین نوتیفایرمون بیاد یک الرت بده، یه پیغام بده به کاربر. چی رو الرت بده؟ میزان همین ریتینگ رو بزنه. یعنی شما اینجا که انتخاب کردید بیاد بزنه 2، اینجا بیاد بزنه مثلا 4، یا بیاد همین رو یه متن ترکیبی بده، مثلا با جوین تکست بزنیم براش مثلا شما امتیاز مثلا 3 یا 2 یا اون عددی که میخوایم، هر چی که از همین ریتینگه، شما امتیاز فلان را ثبت نموده اید. این هم از این. روی هر کدوم که کلیک بکنه میزنه شما امتیاز 3 را ثبت نموده اید، روی این میزنه امتیاز 6 را ثبت نموده اید و الی آخر. این شکلی بس رویدادش رو تونستیم تغییر بدیم. ما اگر درصد رو بذاریم، گفتم دیگه استپ داریم قربونت، ما اگر این رو بذاریم نیم، استپمون پلمون نیم باشه، میتونیم بیایم اینجا بزنیم 3.5 بهمون بده. ببین 2.4. حالا چون 6 تاست نیم نداریم دیگه، اینو بکنیم 5، اینم باشه نیم. اینجا میاد بهمون میگه نیم ثبت کردید، اینجا میده 2.5 ثبت کردید. اگر این رو بذاریم مثلا 5، استپمون باشه 2.2، بازم همین شکلیه، یعنی ذره ذره میره جلو. بر اساس اون پله یا استپی که ما زدیم میزنه 1.4 ثبت کردید، مثلا 3.8 ثبت کردید. این شکلی پله ایش قابل تنظیمه برامون دیگه. این هم شد پس از ریتینگ بارمون. میایم پایین تر، گفتیم برای اسلایدر صحبت بکنیم. روی اسلایدر یک نواری هست که ما طبیعتاً جابجاش میکنیم، چون اینجا ارزش کم هست قابل تکون خوردن نیست، پس ویدش رو میذاریم 90%. طبیعتاً طی این پروسه قابل جابجایی هست و یه مکس ولیو و مین ولیو داره. ما مین ولیوش رو میذاریم 0، مکس ولیوش رو میذاریم 100. تام پوزیشن هم یعنی زمانی که تو داری اجرا میشی این نقطت کجا باشه، میگیم نقطه هم باشه روی مثلا 0. ما در زمان تکون دادن این میتونیم عددش رو بین 0 تا 100 بگیریم. حالا شما، من اینو 0 گذاشتم، 0 و 100 گذاشتم، روی اعداد دیگه هم تست میکنیم. به عنوان مثال من میخوام این لیبلم رو اینجا بذارم، هر میزانی که این تکون خورد توی این لیبل عددش رو بنویسه برام. میام توی بخش بلاکم، میام روی چی بود، اسلایدر 1 گزینه آن پوزیشن چنج داره، ایونت آن پوزیشن چنج داره و گزینه آرگومان تام پوزیشن. میگم لیبل 1 دات تکست
برابر باشه با همین مقدار تام پوزیشن. طبیعتا از این به بعد اگر من این رو تغییر بدم عددش متناسب با اون چیزی که من تغییر میدم تغییر میکنه. یکم من این رو بزرگترش بکنم تا درست دیده بشه. اینجوری طبعا با تغییری که من میدم بین 0 تا 100 این عدد محاسبه میشه. حالا اون کاربرد دومی که گفتم زیاد ازش ما استفاده میکنیم، این بیشتر برای مواقعی بود که شما مثلا میخواید یه ویدیو پلی کردید یا یک صدا پلی کردید، میخواید ولومش رو کم و زیاد کنید، یا یک صدایی رو پخش کردید میخواید عقب و جلو ببریدش. فرقی نمیکنه، برای هر دو حالت قابل استفاده هست. ما حالا میخوایم 3 تا اسلایدر توی صفحمون بذاریم. اسلایدر 1 2 و 3. هر 3 تا هم مکس ولیوشون باشه 255، مین ولیومون باشه 0، ویدمون باشه 90% و تام پوزیشنمون هم باشه 0. هر 3 تامون هر 3 تاشون رو میخوایم مثل هم بذاریم. اینم مکس ولیو 255، مین ولیو 0، تام پوزیشن 0، ویدش هم 90% و اولی هم مکس ولیوش رو طبیعتاً بذاریم 255. شما توی کارهای گرافیکی هر رنگی رو در نظر بگیرید، ما اگر اینجا همینه ها رو بیایم رنگاش رو بخوایم تغییر بدیم، مثلا اینو میخوایم بذاریم قرمز باشه، بیایم کالرش رو بذاریم روی مثلا قرمز. خب ما زمانی که یک رنگی رو تعیین میکنیم به صورت پیشفرض از 3 تا رنگ طبیعی، هر رنگی توی چیزی که میبینیم از 3 تا رنگ، توی چارت از 4 تا رنگ تشکیل شده. رد، گرین، بلو، اینا با همدیگه ترکیب میشن یه رنگی رو استخراج به ما میده. اینو میذاریم مثلا قرمز باشه، دومیه رو میذاریم مثلا گرین یا سبز باشه و سومیه رو میذاریم فرضاً آبی باشه مثلا. یعنی در ازای تکون دادن اینها میزان رنگ یک چیزی رو میخوایم تعیین کنیم. مثلا بک‌گراند این لیبلمون قرار تغییر بکنه. خب میایم توی بخش کدنویسیمون میگیم توی تام پوزیشن 3 تاشون هم اسلایدر 1 توی پوزیشن چنجش در واقع، هم اسلایدر 2 هم اسلایدر 3 یک دستور رو هر 3 تاشون باید تکرار بکنن. پس به جایی که بیایم توی 3 تاشون بنویسیم، میایم یه پروسیجر میسازیم، میگیم این پروسیجر رو هر 3 تاشون اجرا کنن. اینجوری راحت تریم دیگه. میایم اسم پروسیجرمون رو هم میذاریم مثلا change color. اینم change color و توی 3 تاشون میگیم هر وقت تکون خورد پوزیشنت این چنج کالر رو برای ما مثلا اجرا کن. خب و یک کمی البته ما این بذاریم یک کمی ممکنه پیچیده هم بشه ولی اب نداره، بذارید حالا گفتیم دیگه. 3 تا متغیر هم میایم تعریف میکنیم. یکیشو میذاریم رد، مقدار اولیش باشه 0، این هم مسمتیکال و 0. یکیشو میذاریم مثلا گرین و یکی بعدی رو هم میذاریم بلو. این هم 3 تا رنگی که طبیعتاً میتونیم قرار بدیم. درست؟ 3 تا متغیر فعلا ما اضافه کردیم. حالا میایم توی پوزیشن اولی که رد بود، میگیم متغیر ردمون برابر باشه با همین تام پوزیشن خودت. متغیر دومی یا اسلایدر دومی متغیر گرینمون برابر باشه با تام پوزیشن
و روی سومی متغیر بلومون برابر باشه با تام پوزیشن. این شکلی ما این سه تا متغیر رو از اینها گرفتیم. حالا توی پروسیجرمون میایم چی مینویسیم؟ مینویسیم لیبل یکمون دات بکگراند کالر. ما برای بکگراند کالر باید میومدیم توی بخش کالرزمون یه رنگی رو میذاشتیم دیگه، مثلا یه رنگ قرمزی رو میذاشتیم یا یه رنگ دیگه ای رو. یه بخشی توی کالرزمون داریم میتونیم رنگ خودمون بسازیم. میک کالر داره. این میک کالر رو قرار میدیم بهمون میگه 3 تا عدد بهم بده، رد گرین بلو، 3 تا عدد بهمون بده. پس میایم میگیم 3 تا عددامون به ترتیب همین متغیر رد، متغیر گرین و متغیر بلو باشه. این هم از این. هر چقدر من این رو تغییر بدم میبینید این الان قرمز شد. اگر قرمزه روی 0 باشه اینها رو من همه رو 0 بذارم، اگر اینو تا انتها ببرم سبز میشه، اگر این یکی رو تا انتها ببرم آبی میشه و اگر ترکیب اینها رو با هم دیگه کار بکنم طبیعتا کاربرم هر رنگی رو میتونه برای خودش به تب بسازه دیگه. این هم شد ساخت یه پلت رنگی خیلی ساده که بتونیم بعضی اوقات به کاربرمون این امکان رو بدیم که تم گوشی رو در واقع خودش بیاد تعیین بکنه. ما این رو میتونستیم غیر لیبلمون بذاریم حتی بکگراند اسکرینمون عوض بشه دیگه، فرقی نمیکرد کجا استفاده بشه. ما اگر می اومدیم روی صفحمون میذاشتیم خاصیت بکگراند کالرش تغییر بکنه صفحمون عوض میشد دیگه، فرقی نمیکرد. این هم مثلا بکگراند کالرمون، لیبل رو برداریم. اگر اینا رو چنج میکردیم رنگ بکگراند اپلیکیشنمون عوض میشد. میبینید؟ یعنی بی دردسر تونستیم یک پلت رنگی برای چه میدونم یه مدل بازی برای کاربرمون بسازیم. این اعداد رو هم میدونیم چیه. خودمون اگر خواستیم با سیوش میکنیم سری بعدی که برنامه اجرا شد بی دردسر در واقع با همین کد رنگی میتونیم برنامه رو ران کنیم. این هم از بخش اسلایدرمون. اگر دوستان تا هر جایی سوالی چیزی براتون پیش میاد بپرسید دیگه، من چون میخوایم سریع بریم جلو هی نمیپرسم ازتون سوال، اگر هست بگید. این هم از تا اینجا اسلایدر. میایم سراغ اسنک بار. اسنک بار چیه؟ توی 2-3 تا ورژن اخیر اندروید بعد از اینکه توست معرفی شد به کاربر یه مدل پیغامایی باب شد که این پایین نمایش داده میشد. یه باکسی می اومد بالا، یه پیغامی رو می نوشت میرفت پایین. بیایم با اسنک بار مشابه همون رو پیاده بکنیم. اسنک بار هم ظاهر اولیش هیچ به قولی اینویزیبل هست، یعنی نمایش داده نمیشه چیزی، بعد ما باید شو کنیم، مثل نوتیفایره. براش تنظیم میکنیم رنگ متن تو بکگراند چی باشه، هر رنگی خواستید میتونید تنظیم بکنید، اهمیتی نداره، قابل تنظیم براتون هست. بعد از اینکه اینا رو تنظیم کردیم میخوایم مثلا این دکمه رو که زدیم بیاد یک در واقع چیز بهمون نشون بده، یک اسنک بار بهمون نشون بده. اینم باتن یکمون. میایم میگیم اسنک بار 2 مدل شو داریم برای اسنک بارمون. یه مدل اسنک بار دات شو رو میزنیم، یه متنی رو براش مینویسیم، مثلا مینویسیم فرض کنید احمد رحیمی و اگر همین رو بزنیم یه اسنک بار اینجا طبیعتا برامون نشون داده میشه، خودش هم میره دیگه، میاد نشون میده خودش هم میره.
این یه مدل نمایششه. تایم نمایش دادن این اسنک بار روی خود پروپرتیزش قابل تنظیم. دیوریشنش 3 مدل داره که مدل سومش رو میگم چیه. یکی شورت هست که کوتاه نمایش میده، فقط نمایش میده، سریع هم میره. یه مدل لانگ رو داریم در حد 3 ثانیه تا 4 ثانیه نمایش میده بعد میره. یه مدل هم داریم اینفینیت، یعنی میاد نمایش میده دیگه نمیره تا زمانی که شما با یک دستور دیگه بگید آقا هایت شو، یا بیاید روش کلیک بکنید، اینجوری کلیک بکنید بره، یا بیاید با یه دستور دیگه ای اسنک بار دیسمیس رو داره اونو هایدش بکنید. این یه مدل از نمایش در واقع اسنک بار هست. یه مدل دیگه از نمایش اسنک بارمون روشی هست که میاد یک دکمه‌ای هم در واقع اینجا بهمون نشون میده. مثلا برای موقعی کاربرد داره که ما یه فایلی رو مثلا پاک کردیم، میاد اینجا بهمون پیغام میده مثلا your file is مثلا deleted. خب حالتی که نرمال هست این شکلیه. خب میاد یه پیغامی رو میده و میره. من جیمیلم رو یه لحظه باز بکنم یه نمونه مشابهش رو ببینید. ما مثلا این ایمیل رو میایم دیلیت کنیم. اینجا نگاه کنید همین هست، اسنک باره، یه دکمه هم جلوش داره آندو. اگر آندو رو بزنم این ایمیلم بر میگرده، یعنی در واقع باز دوباره یه اسنک بار بهم نشون داده. یعنی در واقع ما میتونیم یه دستوری رو کار بکنیم که جلوش یه دکمه ای رو داشته باشه، باز به اون دکمه هم دستور بدیم. پس نوع اول اسنک بارمون شد دات شو خالی. نوع دوم اسنک بارمون هست دات شو ویت باتن. یعنی اول میاد به همون میگه فرضاً میزنیم your file is deleted، باتن تکستمون رو ازمون میپرسه، ما بهش میگیم مثلا undo دوباره. مثلا اینجوری چه شکلی نشون میده بهمون؟ زیر این دکمه فلوتینگ باتنمون اگر نگاه بکنید یه دکمه آندو داره، دیدیدش؟ اگر آندو رو بزنم یه سری دستورات قرار اجرا شه. حالا چجوری ما بفهمیم آندو رو زده؟ روی اسنک بار ایونت کلیک رو داریم. روی ایونت کلیکمون میتونیم دستورش رو بنویسیم دیگه، حالا هر چی که خواستیم. مثلا اینجا باز میایم میزنیم بالفرض نوتیفایرمون یه الرتی بده و حالا دستورات مربوط به آندومون رو هم یا کاری که میخوایم انجام بده هم در واقع توی همین آن کلیکه براش مینویسیم. مثلا میزنیم undo is done مثلا. پس از این به بعد این دکمه رو که زدیم اسنک بارمون میاد، هست نمیره دیگه، هست تا ما یا روی اسنک بار کلیک بکنیم یا روی آندو کلیک بکنیم. بعدم میزنه برامون آندو ایز داون که حالا اشتباه نوشته بودیم. شد پس دستور دادن به این دکمه هم برامون قابل اجرا شد. این هم شد از اسنک باری که توی برنامه هامون زیاد قابل استفاده برامون هست. دیگه گزینه هایی که کاربرد برامون داره، اسپینر هم جزو یکی از گزینه هایی هست که ممکنه براتون کاربرد داشته باشه. اینجوری میتونید چند تا آیتم رو انتخاب بکنید. کارکردش عیناً مثل لیست باکس و لیست پیکر هست، یعنی یه گزینه داره به نام element from string و یه گزینه ای داره به نام elements که میتونید لیست بهش بزنید وصل بکنید و طبیعتاً یه گزینه یک رویداد یا ایونتی هم داره که میتونید بفهمید after select روی کدوم گزینه انتخاب کرده. یعنی هیچ فرقی از لحاظ کارکرد و اسکریپت با لیست ها و لیست ویو ها برامون نداره.
پس اسپینر رو دیگه بیشتر از این به قولی وقت روش نمیذاریم. این هم شد از اسپینرمون. اسپاتلایت باشه بهتون میگم. استیت پروگرس بار چیه؟ این رو من توی ویدیوهایی که برای نمایش به قولی پیش نمایش گذاشته بودم قرار داده بودم براتون. ما طبیعتا میتونیم یه چیزی مثل همون ریتینگ بار هست تقریبا از لحاظ کارکرد اسکریپت یه چیزی مثل همون ریتینگ بار هست. اینجا میتونیم بیایم براش دستور بنویسیم و گزینه تعیین بکنیم. مثلا توی خیلی از برنامه‌ها اگر دیده باشید گزینه ثبت نام رو داره و شما مرحله به مرحله تعیین میکنید کدوم گزینه رو بزنه. مثلا این برنامه ما هم فرض رو بر این میذاریم که 5 تا مرحله داره. مرحله هامون رو میایم اینجا براش تعیین میکنید. توی element from string میتونیم مراحل رو تعریف بکنیم، حالا چه فارسی چه انگلیسی. مثلا میزنیم اولیه رو میزنیم ثبت نام، دومی رو میزنیم، هر کدومش هم با یک کاما یا ویرگول از اون یکی بعدی جدا میشه دستوراش دیگه. اولی میشه ثبت نام، دومی میشه مثلا آپلود مدارک، سومی مثلا میشه فرض بفرمایید ارسال مدارک، ارسال فایل ها، چهارمی مثلا میشه مثلا اعتبار سنجی مثلا مدارک، پنجمی هم میشه مثلا پایان ثبت نام. این رو اگر از این به بعد ببینید متنش متناسب با همین تغییر کرد. حالا ما چون متن‌ها رو طولانی گذاشتیم طبیعتا تو هم یک مقداری رفته، ولی به این نحو قابل تنظیم هست و تنظیماتش چیز خاصی دیگه نداره، کاملا مشخصه چیه، چند مرحله بودنش قابل تنظیمه، فونتش قابل تنظیمه، همه چیش تقریبا میشه گفت مشخصه چیه، همه چیش تقریبا مشخص هست. برای اینکه بتونید مرحله به مرحله جلو برید باهاش، ما اگر یه دکمه اینجا فرضاً اضافه بکنیم، من این رادیو و اسپینر رو هم حذف بکنم، ما اگر یه دکمه اینجا اضافه بکنیم میخوایم هر کدوم از اینا رو که کلیک کرد با دکمه بریم یکی بعدی، هر سری دکمه رو میزنیم اون بره مرحله بعدی. مثلا میایم روی باتن دومون ایونت کلیکش و دستورش رو می نویسیم. طبیعتا میگیم state progress bar گزینه ارزم به حضورتون current state number رو داریم و همچنین یه گزینه دیگه هم داریم براش. اون گزینه شما یادم نیست الان کدومه، ولی فرضاً همین کارنت استیت هم برامون کار میکنه. ما بگیم گزینه کارنت استیتمون الان روی یک دیگه، هر بار که این دکمه رو میزنیم کارنت استیتمون به علاوه یک شه، یعنی خودش به علاوه یک شه. پس میایم میگیم همین کارنت استیت نامبرمون مساوی کارنت استیت نامبره به علاوه یک، همین هم برامون اون کار رو انجام میده. این هم کارنت استیت نامبر به علاوه رفتن تو هم، این هم به علاوه مثلا یک. اینجوری هر بار روی این دکمه کلیک بکنیم میبینید یه مرحله میره جلو. باز اگر خواستید عقب هم بیاد طبیعتا این میشه منهای یک دیگه. یک دفعه هم میتونید بزنید کارنت استیت نامبرمون اصلا مساوی 5 یا مثلا مساوی 1، از مرحله 4 یه دفعه بیاد رو 1 یا یه دفعه بره رو 5. اینجوری هم پس برامون قابل تنظیم هست و میتونیم مرحله به مرحله طبعا برای
استیت نامبرمون چیزی رو تنظیم بکنیم. گزینه بعدیمون سویچ هست. یه چیزی شبیه چک باکس سویچ که چک باکس رو این بالا فکر میکنم داشتیم، توی اپ اینونتر هم چک باکس رو داریم. برای فعال غیر فعال کردن یا روشن خاموش کردن طبیعتا یه دکمه استفاده میشه. چیزی که گزینه‌ای که ازش برمیگرده گزینه چکت هست. اگر تیک داشته باشه به صورت دیفالت این گزینه روشن است، اگر تیک نداشته باشه به صورت دیفالت خاموشه. میتونید رنگ برای حالت چک داشتن و چک نداشتنش تنظیم بکنید و خود عرض به حضورتون سویچ یه ایونت کلیکت داره. توی ایونت کلیکت هم مقدار ایز چکس رو برمیگردونه که یا تروه یا فالسه. اگر ترو باشه طبیعتا روشنه، اگر فالس باشه به تبع سویچمون خاموش است. تکست باکس رو مشخص کار کردیم. تایم پیکر هم مشخص است. برای گزینه‌های اصلی اگر سوالی، مطلبی، موضوعی هست بفرمایید، اگر نه بریم سراغ لایوت ها. خب روی لایوت ها اولین گزینه‌مون گزینه جنرال هست. لایوت اصلیمون رو که تیبل ارنجمنت بود دیروز در موردش صحبت کردیم به صورت کامل. اگر خاطرتون باشه کامل توضیح دادیم که چجوری کار میکنه، چجوری میتونیم بهش گزینه کم و زیاد بکنیم، تعداد سلول ها رو به قولی بالا پایین ببریم، 2 ردیف 3 ردیف در چند ستون و غیره رو کامل توضیح دادیم. یه گزینه ای که زیاد استفاده میشه توی برنامه ها و اپ اینونتر متاسفانه نداره گزینه اسپیس هست. ما خیلی از مواقع دوست نداریم این دکممون این بالا بچسبه یا دوست نداریم این به این بچسبه. متاسفانه اپ اینونتر هیچ به قولی برنامه‌ای رو این ماجرا نداره، ولی توی بخش لایوت در واقع اپای بیلدر یه گزینه داریم به نام اسپیس. شما اگر اسپیس رو به برنامه‌تون اضافه کنید یه گزینه این اسپیس داره به نام هیتوویت که همین چیزی که بقیه ابزارها هم دارن. ما میتونیم براش تنظیم بکنیم. مثلا از دید قدی مثلا 50 پیکسل فاصله بده از این بالا. میبینید 50 پیکسل از این ور فاصله داد. اگر حالا فرضاً این رو توی یه تیبل ما داشته باشیم میتونیم باز بگیم از چپ و راست هم همین اسپیس قرار بگیره، همین فاصله رو داشته باشه. پس توی این به راحتی ما تونستیم با اسپیس بین در واقع کامپوننت ها یا ویو هایی که توی برنامه‌مون قرار میدیم یه سری فاصله ها و توازنی رو در واقع برقرار بکنیم. یه گزینه دیگه که زیاد استفاده میشه، ما اینجا کارت ویو و گرید ویومون میمونه. این باشه طلبتون زمانی که در مورد کاستم لیست ویو صحبت میکنیم برای اونا هم توضیح میدیم. یه گزینه دیگه داریم به نام سویپ رفرش لایوت. این چیه؟ توی خیلی از برنامه اگر دیده باشید سفر اینجوری که میکشید پایین، میبینید اینو اینجوری که میکشید پایین یه چیز این شکلی میاد که اگر ولش کنید صفحه شروع میکنه به رفرش شدن. درسته؟ اینجا هم ما میتونیم این کارو بکنیم. این در واقع چیه؟ یک لایوت معمولی، یک لایوت مثل همین لایوت تیبل و امثال هم هست، با این تفاصیل که یک دونه خونه داره. برای چه موقعی کاربرد داره؟ برای موقعی هست که شما محتوای اپلیکیشنتون رو دارید از یک وبسایتی میگیرید، مشابه اون دستور async image که من گفتم یک دستور
فوق‌العاده کاربردی هست برای کسایی که میخوان حرفه‌ای برنامه نویسی بکنن روی اندروید، برای اینکه شما بتونید یه سری تصاویر رو از داخل یک URL یا یک سایت به برنامه‌تون اضافه کنید، با این قابلیت که کاربر الاف دانلود شدن شما نشه. یعنی توی پس زمینه این عکس ها شروع کنه به دانلود شدن، هر زمان کاربر روی دکمه زد دیگه الاف لود شدنه نشه، همونجا به آن نشونش بده. این میشه قابلیت ایستینگ که بهش میرسیم و توضیح میدم چجوری هست. ولی بیشتر این موضوع سویپ رفرش لایوت مربوط به این ماجرا هست و طبیعتا اگر توی بخش بلاک هم وارد بشید، رویدادش مشخص هست. آن رفرش رو داریم، یعنی زمانی که کاربر اینو کشید پایین شروع کنه به رفرش کردن، و همچنین میتونیم این گزینه is refreshing رو بیایم true و false بکنیم، یعنی بگیم این بره بیاد، کی بره کی بیاد. میبینید گزینه رفرشینگ داره. میتونیم بگیم رفرشینگمون هر زمان مثلا روی این دکمه کلیک کردیم فالس بشه دیگه، یعنی این این در واقع انیمیشنی که نشون میده بهمون مخفی بشه. اگر یه زمانی توی اپای بیلدر مثل الان دیگه دیدید این داره اعصابتون رو خورد میکنه و بقیه صفحتون نمیاد، میتونید توی منوی تست گزینه رفرش کامپنین اسکرین رو بزنید. این میاد یه بار دیگه برنامه‌تون رو در واقع ران میکنه و اجزا رو بهتون نشون میده. این رو هم مد نظر داشته باشید. پس سویپ رفرش لایوت رو فقط آشنا بشید باهاش، یعنی در حد آشنایی من توضیح دادم. کاملترش رو با زمانی که ایسینکا رو خواستیم کار بکنیم بهتون توضیح میدم. هاریزونتال ارنجمنت که مشخصه به صورت افقی، اشیا رو پشت سر هم میچینه. ورتیکال هم مشخصه به صورت عمودی. سویپ و اسپیس و تیبل رو هم توضیح دادم. توی لیست ویو عادی رو بهتون گفتم. لیست ویو ویت ایمیجمون میمونه، نویگیشنمون بمونه، ویومون هم بذارید بمونه چون باید یه مقداری روی اینترنت یا کار بکنیم. بیایم روی بخش مدیامون. روی بخش مدیا ما یه اسکرین دوم به این برنامه‌مون اضافه بکنیم. توی بخش مدیامون چه امکاناتی رو بهمون میده؟ مهمترین چیزایی که داریم آدیو پیکر، طبیعتا یه دکمه هست، اجازه از کاربر میگیره برامون که بتونیم داخل گوشی کاربرمون وارد فایل منیجر بشیم یا موزیک پلیر بشیم و یک گزینه از موزیک هایی که توی گوشیمون هست رو سلکت بکنیم. بعد از سلکت کردنمون به تب گزینه افتر پیکینگ رو داره و توی بخش آرگومان سلکشن اسم و مسیر این فایل رو بهمون نشون میده. گزینه بعدیمون گزینه کامرا و کام رکوردر هست. کاربردش برای چه مواقعی هست؟ ما میخوایم از دوربین گوشی کاربرمون یه عکسی رو بگیریم. کامرا به برنامه‌مون اضافه میکنیم. این کامرا ظاهری توی برنامه‌مون طبعا باز هم نداره و تنظیماتی هم داخل برنامه نیست. یه دکمه هم من میام به برنامه اضافه میکنم. این هم بذاریم سنتر باشه. همزمان میام یک ایمیج هم به برنامه اضافه میکنم تا بتونم عکسی که با دوربین در واقع گرفتم رو اینجا به کاربر نمایش بدم. این رو میام طول و عرضش رو میذارم فیت پرنت تا اندازه همین صفحه‌ای که هستیم برامون نمایشش بده. هیتش معمولی باشه، ویدش بشه فیت پرنت. چجوری حالا دوربین رو باز بکنیم؟ وقتی روی این دکمه کلیک میکنیم میایم باتن، اینم کلیک، میایم روی کامرا، گزینه تیک پیکچر رو میزنیم.
زمانی که تیک پیکچر رو بزنیم دوربین گوشیمون برامون باز میشه. طبیعتا اگر روی گوشی هم اجرا بشه یه بار ازتون پرمیشن رو هم میگیره، میگه میذارید از دوربین استفاده کنم یا نه، و این میاد دوربین رو براتون باز میکنه. حالا چون من روی شبیه ساز دارم کار میکنم یه چیز الکی، عکس الکی بهم نشون میده و شما شروع میکنید به عکس گرفتن. طبیعتا یه عکسی رو میگیرید و تایید رو میزنید. ما چون حالا از برنامه متاسفانه خارج شدیم دیسکانکت شد. بذارید یه بار دیگه من کانکت شم به این. بعد از اینکه عکس رو گرفت روی گوشی کاربرتون، یک 3 تا دکمه زیر اون دوربینه داره. من دیگه وارد بخش دوربین نمیشم چون قطع میشه. بعد از اینکه عکس رو گرفت زیر عکستون 3 تا دکمه داره. یه دکمه اوکی هست، یه دکمه ریترای هست و یه دکمه کنسل. اگر ریترای رو بزنه دوباره دوربین فعال میشه و میتونید یه عکس بگیرید. اگر کنسل رو بزنه برمیگرده توی محیط و اگر اوکی رو بزنه توی بخش کامراتون یک ایونت یا رویداد دارید به نام افتر پیکچر. توی گزینه ایمیجتون، توی آرگومان ایمیجتون مسیر اون عکسه قرار گرفته. یعنی ما چون توی این برنامه‌مون یک ایمیج اضافه کردیم و ایمیج هم گزینه پیکچر داره که میتونیم هر عکسی رو براش در نظر بگیریم، اگر ما اینجا بیایم بگیم ایمیجمون گزینه پیکچرش برابر باشه با همین ایمیجی که شما از دوربین میگیری، طبیعتا هر عکسی توسط دوربین گرفته بشه و تایید بشه میبینید توی این بخش برامون نمایش داده میشه. حالا ما اگر ادیتی روی این خواستیم بکنیم باز با کنواس و غیره برامون قابل اجرا هست. این شد برای کار کردن با دوربین عادی. ما همین رو برای دوربین فیلم برداری هم داریم. یعنی باید اینجا به جای ایمیجمون بیایم یه ویدیو پلیر بذاریم، توی همین صفحمون یه ویدیو پلیر بیایم بذاریم این شکلی و یه دکمه هم قرار بدیم، کمکوردر رو هم اضافه کنیم، دقیقا مشابه دوربینه دیگه. این سری بیایم بگیم توی باتنمون کمکوردرمون دات رکورد ویدیو و بعد از اینکه رکورد ویدیومون تموم شد بیایم روی ایونت افتر رکوردینگ بگیم ویدیو پلیرمون خاصیت طبیعتا سورسش برابر باشه با همین کلیپی که تو ضبط کردی و از این به بعد به راحتی طبیعتا هر ویدئویی که توسط کاربرمون ضبط بشه اینجا برامون قابل نمایش خواهد بود. همچنین این ویدیو پلیرها قابلیت نمایش پلیر هم دارند. یعنی شما میتونید کنترلر هم دارن، شما میتونید بگید کنترلرت نمایش داده بشه یا نه، ولوم ویدئویی که میخوای پخش کنید رو چه عددی قرار بگیره و همچنین مثلا مشابه این اسلایدری که ما اینجا توضیح دادیم در موردش، بیاید یه اسلایدر هم اینجا بذارید، با این اسلایدر ولوم رو عقب و جلو ببرید. اگر کنترلر داشت ویدیو پلیرتون که بی دردسر خودش دکمه پلی پاز و غیره رو داره، اگر به قولی کنترلر نداشت باز هم با این اسلایدر میتونید جابجاش بکنید. همچنین ویدیو پلیر هامون دکمه های استوب، پلی، پاز، سیک-تو و امثال هم رو هم دارن. برای گذاشتن این اسلایدرمون میتونیم خیلی راحت بیایم اول get duration کنیم، بگیم اسلایدرمون، این اسلایدری که تو برنامه گذاشتیم مین ولیوش باشه 0، مکس ولیوش باشه این ویدیو پلیرمون دات گت دیوریشن، یعنی بر اساس در واقع مدت زمان بر اساس ثانیه ویدیو میاد میشه اینجا. اگر مثلا ویدیومون 3 دقیقه است مین ولیومون میشه 0 و مکس ولیومون میشه 180 و بعد خیلی راحت میتونید توی قسمت
سیک2 بیایم برای اسلایدرمون بگیم زمانی که پوزیشن تو تغییر پیدا کرد این ویدیو پلیرمون رو منتقل بکن به تام پوزیشن خودت. چون حالا بر اساس میلی ثانیه هست پس باید بگیم تام پوزیشنت مثلا اگر بود بین 0 تا 180 ثانیه طبعا باید بگیم این تام پوزیشنه ضرب در 100 هر 1 ثانیه میشه 1000 میلی ثانیه. عذر میخوام 1000. اینجوری میتونید بین این ویدیو هم خودتون در واقع براش یه اسلایدر برای جابجا کردن تایم ویدیو تنظیم بکنید. محدودیت اندازه منظورتون حجم برنامه اگر هست محدودیتی ندارید. من توی اپای بیلدر تا 65 مگ رو اپلیکیشن نوشتم مشکلی نداشته، ولی در نهایت ما ویدئو رو اصلا معقول نیست توی در واقع اپلیکیشن استفاده بکنیم. این بخش ویدیو پلیر کاربردش بیشتر روی این موضوع هست که شما با دوربین یه ویدئویی رو بگیرید روی گوشیتون سیو بشه حالا با این پلیش بکنید، یا کاربر توی گوشیش یه ویدئویی داره شما از بخش مدیا ویدیو پیکر بیاید ویدیو پیکر رو بزنید وارد گالری گوشی کاربرتون بشید. میبینید حالا من توی شبیه سازم چیزی ندارم که انتخاب بکنم، یه ویدیو رو انتخاب بکنید اینجا پلیش بکنید. عموما توی ویدیوها ما نمیایم ویدیویی بذاریم که حجمش بیشتر از 3-4 مگابایت باشه. این یک موضوع. دوم اگر خواستیم انیمیشنی بذاریم انیمیشن خودش داره کار میکنیم روی خیلی از بخشا انیمیشن هایی داره که خودمون بی دردسر بتونیم بذاریم. برای فرمت هایی هم که پشتیبانی میکنه عمده فرمت ها از قبیل فرمت هایی که خود گوشی اندروید ساپورت میکنه رو این برنامه هم میتونه پلی بکنه. یعنی شما هر ویدئویی که توی گوشیتون بدون کدک به صورت پیشفرض هر ویدئویی توی گوشیتون قابل اجرا باشه توی این برنامه هم قابل اجرا براتون خواهد. این هم از توضیحات ابتدایی که مربوط به در واقع بخش مدیا بود. بقیه گزینه‌هاش هم تقریبا مشخصه. برای سوند هم همین شرایط رو داریم، سوند رکوردر رو هم داریم، پلیر هم برای پخش کردن سوند هست. 2-3 تا گزینه‌اش میمونه انشالله برای فردا کار میکنیم، مثل اسپیچ ریکگنایز، تکست تو اسپیچ و یاندکس ترنسلیت. جلسه فردا رو انشالله برای دیکشنری چند زبانه با هم دیگه کار میکنیم که بتونید یه دیکشنری رو در واقع بسازید که باهاش صحبت کنید و براتون متن رو ترجمه بکنه. فردا انشالله این رو میسازیم و حالا در ادامه هم بخشای پیشرفته‌ترش رو کار کنیم.